اینا چی تجهیزاتا داره؟ از اینجا داره عراق نشون مته. چرا چرت میگی؟ باز عین دورایی بام بحث کو. درم میبینم دیگه بیا نگاه کو. کو ببینم. داشبوردش با نمره. اوی چطور حال؟ اونجا پایگاه این‌الفهده. باید به سرت دیدی گفتی مسیر درست اومدی؟ مسیر اشتباهی اومدی. چیش رفت؟ اونجا پایگاه این‌الفهده که این دوتا هم فرمانده شونن. یعنی همال ما میایم در خاک عراق. بله داریم میریم خاک عراق. کوبت دوربینه بته. بگی اشتباه نگاه کن. برار او شاید یک اصلا نداره. ای ور که عراقه. ای مالک بگو. مالک نم خبرم بیچادرن میان. او دهن کاگل بگیر مصطفی. برار بینو دیگه سه دارم ماشین میاد بیا نگاه کو. نه بیچادرن میان. وای مصطفی بدبخت شدیم. بقیه سه تا ماشینم که عراقی هم دارم میرم برم پایگاهش. برار چی شلوغش کرده ای؟ اون دورایی رو ما اشتباه گفتم هم اینجا. اینا که دیگه تقصیر ما نیست. اینا خود شدرن برن پایگاهشو. حالا میدونی سه تا ماشین بیاد دو تا ایرانی رو کنار فرماندهاشون ببینن چیکارمون میکنن؟ یعنی چی خاطر بای ویدیویی؟ مگه اینا شاهد دارن که ایدیتار ما بیزیاییم؟ کو شاهد کو مدرک؟ چیزی که بلنده دیوار آشاست.